دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه نان رول دارچین که فوق‌العاده خوش عطر و طعم هست رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. برای تهیه خمیرمون به یه لیوان شیر نیاز داریم که داخل ظرفمون میریزیم. از 2 قاشق غذاخوری سرخالی خمیرمایه‌ای که داخل هر پاکت هست فقط 1 قاشقش رو برای این خمیر استفاده می‌کنیم. 1 قاشق غذاخوری سرخالی خمیرمایه رو به شیرمون اضافه می‌کنیم و 2 قاشق غذاخوری پر شکر و 1 عدد تخم مرغ رو هم به موادمون اضافه می‌کنیم و با همزن دستی خوب هم می‌زنیم. در کل 3 لیوان آرد نیاز داریم که کم کم به موادمون اضافه میکنیم. لیوان اول رو اضافه کردیم و با همزن دستی تا جایی که امکان داره موادمون رو هم میزنیم. حالا همزن دستی رو میذاریم کنار و ادامه کار رو با دستمون پیش میریم. حالا لیوان سوم رو هم به موادمون اضافه میکنیم. توی این مرحله 1 قاشق مرباخوری نمک به موادمون اضافه میکنیم و به ورز دادن ادامه میدیم. بقیه لیوان سوم رو هم به موادمون اضافه کردیم. در کل 3 لیوان آرد استفاده شد. 100 گرم کره داریم که 50 گرمش رو داخل خمیر استفاده میکنیم. کره رو به خمیرمون اضافه میکنیم و خوب به خورد خمیر میدیم. بعد از اینکه کره کاملا به خورد خمیرمون رفت، روی میز کارمون یه مقدار خیلی کم آرد میریزیم و خمیر رو روی میز کار میذاریم و مثل ویدیو شروع میکنیم به ورز دادن. تا جایی که میتونین آرد مازاد به خمیرتون اضافه نکنین. همین یه مقدار کمی که روی میز کارمون آرد اضافه کردیم، همین مقدار کافیه. آرد مازاد باعث میشه که خمیرتون بافت سفتی پیدا بکنه و اون نتیجه نهایی که من بهتون نشون میدم رو نتونین به دست بیارین و هر چقدر مدت زمان ورز دادنتون بیشتر باشه خمیر خودش رو بهتر میگیره. بعد از اینکه یه مقدار ورز دادین میتونین خمیر رو زیر دستتون جمع بکنین و مثل ویدیو شروع کنیم به کوبوندن روی سطح میز کارتون که این باعث میشه ورز دادن براتون راحت تر باشه. حدود 5 الی 10 دقیقه مدت زمان ورز دادنتون میتونه متغیر باشه. بعد از 10 دقیقه میتونین یه خمیر عالی و نرم که به دستتون هم نمیچسبه تهیه بکنین. حالا خمیر رو داخل ظرفمون میذاریم و روش رو میپوشونیم و به مدت 1 ساعت در دمای اتاق استراحت میدیم. خمیر ما آماده شده، حجمش 2 برابر شده. حالا میز کارمون رو که میخوایم خمیر رو روی اون با وردنه باز کنیم کامل چرب میکنیم. فقط دقت داشته باشین وسط میز کارتون رو یه خورده بیشتر چرب کنین تا وقتی که با وردنه خمیر رو میخوایم پهن کنیم خمیر به میز کارمون نچسبه و دچار مشکل نشین. حالا شروع میکنیم با یه وردنه آروم به همه قسمت ها خمیر رو نازک باز میکنیم و سعی میکنیم یه شکل مستطیل شکل به خمیرمون بدیم. ضخامت خمیری که ما باز میکنیم تقریبا نیم سانت که حالا از نزدیک بهتون نشون خواهم داد. با دستتون هم میتونید کناره های خمیرتون رو شکل بدین و مرتبش بکنین. ضخامت خمیر هم از این حد نباید بیشتر باشه. از 100 گرم کره‌ای که ما داشتیم 50 گرم رو داخل خمیر استفاده کردیم. 50 گرم باقی مانده رو مثل ویدیو روی خمیر میریزیم و با پشت قاشق کاملا به همه قسمت‌های خمیر میرسونیم.
ما یه فنجون سرخالی شکر قهوه‌ای نیاز داریم که اگه شکر قهوه‌ای دم دستتون نبود هیچ مشکلی نیست، میتونین از شکر معمولی استفاده بکنین. حالا شکر قهوه‌ای رو روی همه قسمت‌های خمیرمون پخش می‌کنیم. یه قاشق غذاخوری پر پودر دارچین داریم که پودر دارچین رو هم روی شکر قهوه‌ای پخش می‌کنیم و به همه قسمت‌ها می‌رسونیم. حالا شروع می‌کنیم از قسمت طول مثل ویدیو رول کردن و پیچیدن. بعد از اینکه به انتهای کار رسیدیم، انتهای کار رو مثل ویدیو روی خمیر میاریم و لبه ها رو کاملا روی خمیرمون فیکس میکنیم تا موقعی که برش زدیم و داخل فر گذاشتیم تا بپزه از هم جدا نشه و شکل اصلیش رو از دست نده. حالا با یه چاقوی خیلی تیز شروع میکنیم به برش زدن. اندازه بزرگی و کوچیکی برش‌هایی که میزنین اصلا فرقی نمیکنه، بسته به سلیقتون میتونه بزرگ یا کوچیک باشه. حالا شکل نهایی که خمیرمون پیدا میکنه رو از نزدیک بهتون نشون میدم. بعد از اینکه همه خمیرامون رو برش زدیم داخل یه سینی با فاصله میچینیم. حتما بهشون فاصله بدین چون حجمشون 2 الی 3 برابر بیشتر میشه. بعد از اینکه همه خمیرامون رو داخل سینی چیدیم با یک کیسه روش رو میپوشونیم و به مدت نیم ساعت استراحت میدیم. بعد از نیم ساعت استراحت که حجم خمیرامون تقریبا 2 برابر شده سینیمون رو داخل فری که از قبل گرم کردیم در دمای 180 درجه به مدت 45 دقیقه میذاریم تا کاملا بپزه. نان رول دارچین ما آماده شده. یه نون فوق‌العاده خوش عطر و خوشمزه که عطری که داخل خونه پیچیده واقعا قابل توصیف نیست. نان رول دارچین ما آماده شده. فوق‌العاده خوش عطر و خوش طعم و با یه شکل فوق‌العاده عالی. حالا از نزدیک بافت و نرمی نونی که آماده کردیم رو بهتون نشون میدم. فوق‌العاده نرم و خوش عطر و خوشمزه. نرمی نون رو کاملا میتونین از ویدیو ببینین. یه نون فوق‌العاده خوشمزه است که امیدوارم شما دوستان هم تهیه بکنین و نوش جان کنین. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع کنین. ممنون. به امید دیدار. خدا نگهدارتون.